ای همه جهان، منم کوروش، شاه جهان، شاه بزرگ، شاه دادگر، شاه چهار گوشه جهان. ویرانی قلب مرا به درد آورد، پس آباد کردم. من بردهداری را برانداختم، من برای صلح کوشیدم. فرمان دادم که همه مردم در پرستش خدای خود آزاد باشند. فرمان دادم تا نیایشگاه‌هایی را که بسته بود بگشایند. من به بدبختی ها پایان دادم. من فاتح بابلم. همه مردم مرا پذیرفتند آنگاه که بدون جنگ وارد بابل شدم و در بارگاه بابل بر تخت نشستم. مردم در بابل بر من بوسه زدند. من باروی بزرگ شهر بابل را استوار گردانیدم که هیچ یک از شاهان پیشین به پایان نرسانده بودند. بشود که خدای بزرگ برایم خواستار زندگی بلند باشد. بشود که مردم به خدای من بگویند کوروش شاه پادشاهی است که تو را گرامی می‌دارد. منم کوروش، شاه جهان، شاه بزرگ، شاه دادگر، شاه چهار گوشه جهان. ویرانی قلب مرا به درد آورد، پس آباد کردم.